دوستان سلام. تو خونه برای روشنایی نیاز به شمع داریم. تو خودرو هم برای روشن شدن روشنایی موتور نیاز به شمع. شمع و وایر خودرو یکی از پرکاربردترین و به نظر من یکی از عناصر اصلی یک موتور احتراق داخلی. یعنی چی؟ ببینید شما زمانی که میخواید موتور روشن بشه، محفظه احتراق فعال باشه، 3 تا عامل نیاز دارید. هر احتراقی 3 تا عامل نیاز داره. یکی سوخت، 2 اکسیژن و هوا و 3 کبریت. این کبریت خودروه. ولی نه به گونه‌ای که شما یک کبریت رو آتیش می‌ذارید روشن میشه تموم. نه، این کبریت هر لحظه روشن و خاموش باید میشه. تو هر سیکل احتراقی باید روشن و خاموش بشه. تو هر دور موتوری باید شعله کم و زیاد بشه. اینه که شمع عنصر اصلیه برای محفظه احتراق، برای کارکرد موتور. تو بحث پاور و قدرت، گشتاور موتور، اصلا بحث سیستم های موتور، یکی از عناصر اصلی شمع. فوق‌العاده مصرفیه، نکات فوق‌العاده زیادی داره و باید همه رو دقت کنیم. باید بررسی کنیم که چه ایراداتی داره شمع، چه ایراداتی ایجاد می‌کنه روی خودرو، وایر چیه، کویل چیه، اینا هم باید بررسی شه. امروز تو این ویدیو می‌خوایم حتما با هم دیگه به صورت کامل شمع و وایر خودرو رو توضیح بدیم، شرح کامل و عیب‌هاش با هم دیگه ببینیم. ببین شمع قطعیه که خرابیش روی احتراق تاثیر مستقیم داره. خب و در واقع هر کدوم از شمع‌ها که مشکل داشته باشه، یا احتراق ناقص ایجاد میشه، میسفایر ایجاد میشه، یا کلا احتراق صورت نمیگیره. خب من یه شماتیک کلی از شمع بهتون بدم. این شمع خودروه. خب یه در واقع پینیون پیچ‌آهنی داریم بالا، سرامیک شمع، رزوه‌های شمع، سر شمع، اینجا یه پلاتین داریم به منفی میخوره، یه پلاتین پایین هم که بحث جرقه بین این دو پلاتین صورت میگیره. خب انواع شمع روی خودروها 3 مدل شمع داریم ما: پای کوتاه، پای بلند، یورو 4. اون چیزی که متداول خدمت فرد. پای کوتاه مثل این شمع روی خودروهای در واقع XC7 خیلی همه مدل های خودرو ممکنه باشه. شمع پای بلند مثل این مدل شمع همون رزوه ولی بزرگتر هستش، رزوهای بیشتری داره. روی خودروهای در واقع یورو 4 T5 با موتور T5 بعضی از خودروهای چینی مثل بریلیانس. شمع یورو 4 که این شمع هستش، رزوهای اندازش تقریبا با T5 یکی، اما باریکتره. این 3 مدل شمع ها داریم. از نظر نوع الکترود هم 2 مدل در واقع 3 مدل میشه گفت تقریبا: سوزنی، معمولی و 2 پلاتین. 2 پلاتین حتما تو خودروهای دوگانه کاربرد بیشتری داره، احتراق بهتری صورت میگیره. خب کارهایی که باید روی شمع انجام بدیم، باید حتما دهانی شمع یا گپ شمع فیلر مشخص استاندارد داره که تو همه خودروها 9 میلی متر هستش. پس دقت کنید که هر شمع قبل از انداخته شدن یا بعد از زمان بررسی کردن باید با فیلر 9 حتما بررسی بشه. خب پس این فاصله بین در واقع دهانی شمع یا گپ شمع باید بین این 2 تا فیلر 9 قرار بگیره.
پارامتر استاندارد چه، یعنی اندازه استاندارد چه. دهانه شمع این قسمت وقتی روی خودرو بازش میکنی ممکنه رنگ‌های متفاوتی داشته باشه. خب این قسمت اگه دقت کنید خب ممکنه رنگ‌های متفاوت داشته باشه. اگر شمع سفید شده باشه این قسمت اگر شمع سفید شده باشه نشون میده که مخلوط سوخته توی محفظه رقیقه. یعنی چی؟ یعنی دمای احتراق بالا رفته، بنزین پاشش کمه، حالا یه دلیلی داره، یا هوا ورودش زیاده. درسته؟ مخلوط سوخت رقیقه. حالا باید اینا عیبیابیش کنیم. اگر دهانه شمع دوده گرفته باشه، سیاه شده باشه دهانه شمع این قسمت از این ناحیه کامل سیاه شده باشه، دچار دودگی شده باشه، یعنی مصرف بالایی داریم. در واقع مخلوط سوختمون غنیه، نسبت استوکیومتری بدجوری به هم خورده که بنزین پاشی بیشتری داره، بنزین بیشتری داره، محفظه احتراق داریم. اون هم خب ایرادات خودش داره، سنسورهای خاصی هست، سنسور مپ، سنسور اکسیژن، زمان پاشش، فشار پمپ، اینا همه تاثیر داره. این هست. اگر روی شمع روغن زده باشه، نشونه‌های روغن زدگی باشه، یعنی سیلندر موتور روغن سوزی داره. این یکی از نمونه‌هاش. پس در نظر داشته باشید که اگر اون شمعی که از هر سیلندری که باز کردیم اون سیلندر روغن سوزه، حالا یا ریله مشکل داره یا در واقع پیستون مشکل داره، به هر حال این مشکل وجود. اگر قهوه‌ای سوخته یا خاکستری رنگ باشه مثل این شمع، یا خاصی خاکستری رنگ باشه، این نشون دهنده اینه که شمع خود تو حالت عادی داره درست کار میکنه و شمع پارامتر، یعنی این رنگ نشون دهنده سالم بودن اون سیلندر. خب موارد دیگه که باید بررسی کنیم، باید پلاتین شمع رو بررسی کنیم. این پلاتین نباید خوردگی شده باشه، یعنی این مشکل ایجاد میکنه برای موتور. البته یادتون باشه جنس شمع باید بگونه‌ای باشه. بعضی از موارد تو شمع‌های فیک و جنس نامرغوب این شکسته میشه، میفته روی سوپاپ و ماشین سوپاپ میزنه و اون سیلندر کمپرسش میاد پایین. حواستون باشه بس توش انتخاب شمع داره. محل اتصال سرامیک به بدنی فلزی شمع نگاه کنید. اگه دقت کنید یه حالت زرد-رنگی اینجا هستش. حالا پدیده کرونا میگن یا هر چی کار نداره، اما میزان کم یا زیاد بودن این در واقع رنگ مقدارش بستگی به عبور کمپرس از بین این سرامیک و این فلزی شمع. اگه زیاد بود باید حتما عوض شه. این هم یه موردی که حتما باید دقت کنید. کلاهک انتهای شمع هم که باید کامل و محکم، این کلاهک باید کامل و محکم پیش خورده باشه روی شمع. خب اگه اینجوری نداشته باشه باعث میشه که تو جرقه زنی تأخیر ایجاد بشه و ماشین بد کار کنه. خب شمع‌های سوزنی هم که کلا جرقه بهتری دارن، اما خب مصرف سوخت مقدار افزایش پیدا میکنه. تو موتورهای گازسوز هم که عرض کردم بهتر از شمع دو پلاتین استفاده کنیم. خب موردی که دیگه که پام خدمتتون عرض کنم، بحث سرامیک شمع باید دقت کنید. روی سرامیک شمع اگه اینو من میتونم یه جوری نشون بدم که متوجه بشید. ببین این آثار برگزی اینجا، این خطای سیاه رنگ، درسته؟ این آثار برگزی که روی شمع می‌بینید نشون دهنده ایرادیه که از ناحیه وایر متوجه خودروی ما هستش. خب و باید حتما وایرها تعویض بشن. خب تو کوئل‌های تکی
حالا سراغ وایرم در کنار توضیح بدم خیلی. تو کوئل های تکی کتابی از بوت استفاده کنید. اینو بهش میگن بوت، به انگلیسی چکمه. ببینید اجازه بدید من یک کوئل کتابی بیارم خدمتتون. فقط یک کوئل تکی. خب ببینید این یک کوئل کتابی، درسته؟ خب اگه دقت کنید رو کوئل کتابی متوجه میشید که در واقع نشیمنگاهی داره برای بوت اینجا، درست؟ و این بوت روی این میشینه. خب و شمع هم روی بوت میشینه. مثلا هرچند که این کوئل 206 این بوت راناییه. فقط می‌خواستم براتون توضیح بدم که ببینید. حالا کوئل رانایی فقط. یا EF7 که کوئل تکی داره و بعضی از خودروهای چینی و این بوت اینجا و روی شمع میشه. اگر اینجا پس این کوئل ها بوت دارن، اما بعضی از کوئل های دوب اسمشونه، اینا با استفاده از وایر در واقع به شمع اتصال پیدا میکنن، درسته؟ هرچند که تو بعضی از خودروهای چینی هم همچین موردی هست. اینها با استفاده از وایر، این کوئل در واقع دوبل هستش. ببینید وایر روی شمع، درست؟ خب حالا این توضیحاتی که دادیم راجع به انواع وایر، کوئل هم که تو قسمت خودش حتما توضیح میدیم. چیزایی که باید دقت کنیم چیه؟ محل اتصال وایر به شمع. محل اتصال وایر به شمع یعنی این. باید دقت کنیم که ترک خوردگی نداشته باشه. باید دقت کنیم که سوراخ چیزی نداشته، زدگی نشه. و این کلاهکش هم حتما دقت کنیم که آب بندی لازم رو داشته باشه برای فرار جرقه. اینجا هم زدگی خوردگی نداشته باشه چون فرار جرقه داریم. هر گونه خط سفید رنگی که روی لاستیک وایر باشه یعنی برق‌دوزی صورت گرفته. حالا این هم دیگه دقت کنید داخل وایر بعد ما این همین خطایی که مشکی میفته روی شمع، روی سرامیک شمع به صورت سفید رنگ روی وایر خودش نشون میده. خب باید مرطوب بودن زیر وایر و بوت هم حتما چک کنیم چون باعث برق‌دوزی میشه، نشتی جرقه ایجاد میشه روی بدن سرسیلن و حتما باید خشک بشه. خب مقاومت وایرها رو به راحتی میتونید اندازه بگیرید. الان دقیقاً وایرهای تقویتی ماده که مقاومتش صفر. مقاومت داستانش چیه؟ شما یک جریان الکتریکی خب از کوئل درسته؟ آره از کوئل به شمع ایجاد میشه، وارد میشه. خب این سر وایر تا این سر وایر یک در واقع جریانی از کوئل صورت میگیره دیگه ها، که این جریان وقتی میرسه به سر کلاهک شمع فنری که داره میاد میخوره به الکترود انتهایی شمع. خب این الکترود انتهایی شمع این الکترود انتهایی شمع این پس مثبت داره، برای مثبت. این هم که به بدنه وصله، این هم منفی. این جرقه صورت میگیره. خب حالا در این مسیر اگه مقاومت بالا باشه، این وایر مقاومت بالایی داشته باشه، جریانی که به این سرش هم میرسه کاهش پیدا میکنه. مشخصه دیگه، از این مقدارش صرف این مقاومت میشه دیگه. پس باید مقاومت درستی داشته باشه. مقاومت استاندارد در واقع وایرها
زیر 5 کیلو اوم هستش مقاومت استانداردشون، زیر 5 کیلو اوم باید باشه که سلامت وایر از نظر مقاومت. خب حالا این مقاومتی که اندازه بگیریم نگاه کنید زیر 5 کیلو اوم هستش و 3.8 کیلو اوم داره، پس این وایر از نظر مقاومت سالم. حالا تعریضش به خاطر حالا در واقع احتمال برگزیدگی چیزی داشتیم. اما این یه مورد دیگه که خدمتتون میخوام عرض کنم تو بحث وایرها انواع مختلفی دارن، حالا از جنس سیلیکونی، ابریشمی، تقویتی یا هرچی. هر نوع وایری که باشه اولا باید حتما سیلیکونی باشه، بهتره که سیلیکونی باشه، دوم مقاومت پایینتری داشته باشه و سوم آسیب زننده نباشه. ببینید بعضی موقع جرقه روی حتی اقربای پشت آمپر هم تاثیر میذاره. شمع فیک اگه بندازی، وایر فیک میبینی که آمپر بندازی بالا نمیاد یا اصلا آمپر پشت آمپر اصلا کار نمیکنه. این حتما باید در نظر، یا اصلا ضبط نویز داره یا مشکل داره. این مواردی که تو بحث شمع وایر باید خیلی بهش دقت کنید. ایرادات زیادی میتونید از طریق شمع متوجه شید، چون یه ویدیو جدا و مجزا میطلبه که حتما خدمتتون ضبط میشه. خب دوستان اینم از بررسی کامل شمع و وایر خودرو. این شمع وایری که من توضیح دادم خدمتتون، این در واقع پارامتر و این پارامترش رو دادم، ایرادات رو دادم، خیلی به کارتون میاد، هم برای شما هم برای دوستانتون، چون اساسا همیشه ما درگیرش هستیم دیگه. اونجا به محل کارمون، حالا دوستان، همکاران، خواننده ها، اینا همه درگیرش هستن. پس بنابراین حتما این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید، ممکنه براشون مفید باشه و لایک و کامنت هم فراموش. هر چی در واقع سوالی چیز در این مورد هم هست حتما کامنت کنید. متشکرم، ممنون.